با چند تا مرحله ساده مستقیم روی پارچه. فکر میکنی که دوخت یک پیراهن ساحلی زیبا کار سختیه؟ بذار تا بهت نشون بدم با چند تا مرحله ساده مستقیم روی پارچه میتونی یک پیراهن ساحلی زیبا و کلوش رو برای خودت بدوزی. سلام به کارگاه کوچیک من، خیلی خوش اومدین. اگر که دوست دارین آموزش این مدل پیراهن ساحلی رو یاد بگیرین تا انتهای ویدیو همراه من باشید. برای برش این مدل پیراهن ساحلی شما احتیاج دارید به 3 متر پارچه با عرض 1.5 متر. البته این 3 متر پارچه برای زمانیه که شما میخواین پیراهن ساحلیتون تا مچ پاتون باشه و بلند باشه. اگر که خواستین پیراهن ساحلیتون کوتاه‌تر باشه، شما مقدار پارچه‌ای که نیاز دارین باید به این صورت حساب بکنین که قد لباستون رو در نظر بگیرین، به اضافه 25 سانتیش بکنین و بعد 2 برابرش بکنین. مثلا اگر میخواین قد لباستون 95 باشه، 95 رو به اضافه 25 میکنین میشه 120. 120 رو ضرب در 2 میکنین میشه 240. شما به 2 متر و 40 الی 2 متر و نیم پارچه احتیاج دارین برای پیراهن ساحلی که حالا قدش کوتاه‌تره. البته باز هم این متراژ بستگی داره به اینکه شما میخواین پیراهنتون آستین حلقه‌ای باشه یا آستین داشته باشه. این متراژی که من گفتم برای زمانی که شما میخواین پیراهنتون آستین نداشته باشه. اگر که خواستین پیراهن آستین داشته باشه، در انتهای ویدیو متراژ پارچه رو هم برای زمانی که آستین داشته باشه رو بهتون میگم. شما تمام مراحلی رو که من الان براتون توضیح میدم رو میتونید مستقیم روی پارچه اجرا بکنید، اما من چون اینجا متراژ پارچه زیاده و نمیتونستم توی تصویر نشونش بدم، روی کاغذ مراحل رو بهتون نمایش میدم. فرض کنید که این پارچه من هست، اینجا طول پارچه است که 3 متره و اینجا هم عرض پارچه است که 1.5 متر. پارچه رو در حالتی که همینجور به صورت یک لا قرار داره، یک بار از وسط تا میکنم به این صورت، یعنی قسمت های عرض پارچه رو روی همدیگه میذارم. این پهلوها هم که ترکیه پارچه قرار داره. حالا یک بار به این صورت گوشه ها رو میذارم روی همدیگه و تا میکنم که این حالت مثلثی ایجاد بشه و اینجا 4 لایه بسته پارچه باشه. اینجا بازه و اینجا 4 لایه بسته است. حالا میام و از قسمتی که 4 لایه بسته است از این بالا به اندازه 15 الی 20 سانتی متر پایین میام و علامت میزنم. این علامت 20 سانت رو به این صورت گونیایی میکنم. روی این خطی که اینجا دارم به اندازه 8 سانتی متر داخل میشم. برای گودی گردن علامت میزنم. از پایین هم مجدد به اندازه 8 سانتی متر 7 الی 8 سانتی متر پایین میام و هلال گردنم رو طراحی میکنم. هلال گردنی که طراحی میکنین انتهاش مثل همیشه که گفتم باید 1-2 سانتش به صورت یک خط صاف باشه. در ادامه میام روی این خطی که همون بالا ابتدای کار کشیدم به اندازه مقدار سرشانه. اگر که خواستین کل سرشانه لباستون رو شما داشته باشین و سرشانش کوتاه نباشه به اندازه سرشانه، اما اگر میخواین آستین حلقه‌تون یک مقدار سرشانش کمتر باشه 1 سانتی متر الی 1.5 سانتی متر از مقدار سرشانه کم بکنین. مثلا اگر سرشانه‌تون 13 به اندازه مثلا 11.5 یا 12 سانت اینجا علامت بزنید. از این علامت سرشانه که اینجا علامت زدم به اندازه 3 سانتی متر پایین میام و به این قسمت وصل میکنم. از انتهای سرشانه‌ای که اینجا دارم به اندازه 20 الی 24 سانتی متر پایین میام. توی سایزهای کوچیک 20 سانتی متر، سایزهای متوسط 22 و در سایزهای بزرگ 24 سانتی متر. البته این مقداری که من دارم پایین میام برای بلندی کف حلقه است. این لباس قراره که لباس آزادی باشه، لباس راحتی باشه. بهتره که کف حلقش هم یک مقدار بلندتر و آزادتر باشه. حالا شما اگر که کف حلقتون رو اندازه دقیقش رو میدونین و میدونین چه مقدار برای لباس شما مناسبه، همون مقدار پایین میاد. ولی معمولا به اندازه 20 الی 24 سانتی متر از این مقدار، از این انتهای سرشانه پایین میایم و علامت میزنیم. این نقطه رو به قسمت 4 لایه بسته پارچه گونیایی میکنم. این قسمت میشه خط سینه. روی این خط سینه‌ای که دارم به اندازه 1/4 دور سینه به اضافه آزادی
این گفتم این لباس آزادیه، پس شما باید آزادی زیادی به این لباس بدین. شما میتونین بین 2.5 الی 3 سانتی متر به این قسمت خط سینه‌تون آزادی بدین. پس این قسمت خط سینه اندازه‌ای که روش جدا می‌کنیم به اندازه 1/4 دور سینه به اضافه 2.5 الی 3 سانتی متر آزادیه. و حالا حلقه آستینم رو طراحی می‌کنم. انتهای حلقه آستینتون باید به اندازه 1 الی 2 سانتی متر روی خط سینه‌تون بغلطه. و نکته مهمی که برای طراحی حلقه آستین باید در نظر بگیرید اینه که سعی کنید حلقه آستینتون رو زیاد گود نکنید، زیاد به سمت داخل ندید. خب حالا باید بلندی لباس رو من مشخص بکنم. کاری که میکنم اینه که میام از انتهای کف حلقه‌ای که داشتم یک خط موازی با این خطی که اینجا خط لبه کاغذ میکشم. خطی که میکشم باید یک خط موازی باشه. الان اینجا خط قرمز رنگ تقریبا موازی با خط لبه کاغذ. خب این خط رو اندازه میزنم. هر چقدر که بود به صورت پرگاری. ببینید الان این خط کش رو میذارم اینجا بدون که تکونش بدم. میام و اینجا رو علامت میزنم. دوباره میام اینجا رو علامت میزنم. به صورت پرگاری این قسمت رو من علامت میزنم. و بعد همین قسمت های پرگاری رو به هم دیگه وصل میکنیم. خب لباس شما چون حالت کلوش داره پهلوهاش به سمت پایین ریزش پیدا میکنه. ما باید جوری این قسمت جلو رو اصلاح بکنیم که به این صورت نشه که وقتی که شما لباس رو دوختین پهلوهای لباستون به سمت پایین ریزش داشته باشه، قسمت جلوی لباستون به سمت بالا بپره. میایم از قسمت جلو و از سمت چهارلای بسته به اندازه 3 الی 4 سانتی متر پایین میایم و به این صورت من با یه رنگ دیگه میکشم. به این صورت پایین لباسمون رو آرایش میکنیم که این پریدگی به سمت بالا رو دیگه نداشته باشیم. حالا شما میتونید مقدار کلاشتون رو هم کمتر بکنید. ببینید من ابتدای کار اومدم و گفتم که این خط قرمز رنگی که میکشید موازی باشه با این لبه کاغذ. شما میتونید این خط رو هم یک مقدار کمتر بکنید اگر که میخواین مقدار کلاش دامنتون کمتر باشه. ببینید به این ترتیب میام این قسمت رو به جای که این خط باشه میام و این خط رو در نظر میگیرم و خب اینجا قطعا این خط آبی رنگ مقدار کلاشش کمتره، ولی چیزی که توی مدل هست اون مقدار تمام کلاشیه که پایین دامن داره. خب برای قسمت پشت شما همین الگو رو برای قسمت پشت دارید، فقط از این انتهای 4 لایه بسته از انتهای این خط به اندازه 3 سانتی متر پایین میاید و هلال گردن رو به این صورت طراحی میکنید. حالا اگر که قسمت پشت لباس شما چاک نداشت و هلال گردن به صورت یک سره بود و خواستین با نوار اوریب تمیز دوزی بکنین، برای اینکه این یقه از سر شما عبور بکنه باید هلال گردنتون رو بیشتر بکنید. میتونین به همین صورت گرد بیشترش بکنید، میتونین طبق مدل هایی که حالا توی ساحلی هایی که توی بازار هست این رو به صورت 7 بکنید. این رو به صورت 7 بکنین طوری که از گردن شما خارج بشه. حالا اگر شما اومدین حلقه گردن رو گشادش کردین به صورت حالا یقه 7 یا یه یقه گرد بلندتر، بعد یه لقه ما از این یقمون بگیریم که توی تنمون خوب بیسته. من اول دور تا دور کار رو قیچی میکنم که قسمت جلو و قسمت پشت از همدیگه متمایز بشن، جدا بشن و بعد لقه قسمت جلو رو میگیرم. خب این داخلی رو میذارم برای قسمت پشت، میشه قسمت پشت. حالا برای قسمت جلو بعد بیام لقه حلقه گردن رو بگیرم به اندازه 1 سانتی متر از سرشانه پایین میام، اینجا که سرشانه است به اندازه 1 سانتی متر پایین میام و به انتهای سرشانه وصل میکنم. این 1 سانتی متر رو میچینم یقه گردن رو هم باز میکنم و لقه قسمت گردن گرفته میشه و
قسمت لباسمون هم قسمت جلوی لباسمون هم به همین ترتیب الگوش کشیده میشه. ما این مدل رو چون به صورت بدون الگو برش زدیم و همیشه هم گفتم ایراد لباسهای بدون الگو اینه که سرشانه به سمت پشت کشیده میشه. برای اینکه ایراد رو برطرف کنیم موقعی که میخواین وقتی که طرحتون رو کشیدین روی پارچه، موقعی که میخواید برش بزنید برای سرشانه پشت، فقط سرشانه پشت 2 سانت زاپاس دوخ بذارید و برش بزنید و برای سرشانه جلو اصلا زاپاس دوخ نذارید و برش بزنید که سرشانه پشت و جلو به اندازه 2 سانتی متر اختلاف داشته باشن که وقتی که لباس رو دوختین سرشانه دیگه به سمت پشت کشیده نشه. پس این نکته مهم رو حتما باید رعایت بکنید. خب حالا اگر که شما بخواین که برای این ساحلیتون آستین بدوزین و ساحلیتون حالت آستین حلقه‌ای نداشته باشه، علاوه بر میزان پارچه‌ای که برای ساحلیتون احتیاج داشتین، به یک قد پارچه هم برای آستینتون احتیاج دارین. مثلا اگر میخواین یک آستین 30 سانتی هم داشته باشین، هر مقداری که ساحلیتون پارچه برد به اضافه 30 سانت میکنید و پارچه تهیه میکنید. خب حالا برای آستین شما میاین مقدار پارچه‌ای رو که دارین از وسط تا میکنین این قسمت ترکی پارچه قرار داره، ترکی رو روی ترکی میذارین. از قسمتی که دلای بسته قرار داره به اندازه 3-4 سانتی متر پایین میایید و یک خط صاف میکشید. این خط صافی که میکشیم باید به اندازه 1/2 دور موج به اضافه آزادی باشه. یک نکته مهمی رو که باید بهش توجه کنیم اینه که اگر که میخوایم برای پیراهن ساحلیمون آستین بدوزیم، زمانی که داریم الگوی بالاتنه رو، پیراهن بالاتنه رو میکشیم، موقعی که میخوایم این حلقه رو طراحی بکنیم، اگر که خاطرتون باشه گفتم به اندازه 20 الی 24 سانتی متر پایین میایم. خب این مقدار آزادیه. اگر که میخواین آستین بدوزین این مقدار نباید خیلی آزاد باشه، چون این آزادی زیاد رو ما زمانی میدیم که میخوایم آستین لباسمون حلقه‌ای باشه. ولی اگر که میخوایم لباسمون آستین داشته باشه، کف حلقمون رو زیاد پایین نمیاریم که حلقه لباسمون گشاد بشه. خب حالا پس این مقدار خطی که اینجا کشیدم شد 1/2 دور بازو به اضافه آزادی لازمی که داشتیم. از این قسمت به اندازه قد آستین پایین میام به صورت صاف و گونیایی و به صورت صاف و گونیایی به دلای بسته پارچه عمود میکنم و یک کادر اینجا تشکیل میشه. پس این بالا شد 1/2 بازو، دور بازو به اضافه آزادی و اینجا هم که شد قد آستین. در ادامه باید بیام و تاج آستین رو طراحی بکنم. توی روش‌های معمول ممکنه شما توی کانال‌های مختلف دیده باشین. برای اینکه تاج آستین رو طراحی کنن به شما میگن که از این قسمتی که دلای باز قرار داره به اندازه 14 سانتی متر پایین بیاین و یه خط وصل کنین به این گوشه و بعد تاج آستین رو طراحی کنیم. خب این روش خیلی راحتیه، ولی وقتی که شما از اینجا برای تمام سایزها به اندازه 14 سانتی متر پایین میایین، من با ماژیک قرمز براتون علامت میزنم تا متوجه منظورم بشین. فرض کنین 14 میشه اینجا، علامت بزنین و بعد به این نقطه، به گوشه سمتی که دلای بسته قرار داره وصل بکنید و بعد حالا تاج آستین رو طی مراحلی که در ادامه بهتون میگم ترسیم بکنید. وقتی که شما برای تمام سایزها 14 سانتی متر پایین میاید، ممکنه که توی یک سری از سایزها وقتی که حلقه آستین رو طراحی کردین، این حلقه آستین از حلقه آستین تنتون بیشتر بشه و قطعاً بیشتر هم میشه و شما مجبورین که حلقه آستینتون رو خرد بدین. ولی ما توی خیلی از لباسهای آزاد و راحتی، مخصوصاً توی پیراهن‌های تابستونه و ساحلی، نیازی نداریم که آستینمون خرد بخوره. پس چکار کنم که این تاج آستینی که میکشم یک تاج آستین اندازه با حلقه آستینم در میاد. این روشی رو که میخوام بهتون بگم رو من بر اساس تجربه بهش رسیدم و چندین بار امتحان کردم و نتیجه درستی گرفتم. بیاین حلقه آستینتون رو با متر ایستاده اندازه بزنید. حالا قسمت جلو یا پشت به یک اندازه از فرقی نمیکنه. حلقه آستین رو با متر ایستاده اندازه بزنید. هر چقدر که بود سر مترتون رو بذارین. مثلا اینجا حلقه آستین رو اندازه گرفتیم شد 24 سانتی متر. سر مترتون رو بذارین این قسمتی که دلای بسته قرار داره و حلقه آستین که 24 بود، شما 2 سانت کمترش رو علامت بزنید. پس این خط کج، ببینید متر رو میذارم اینجا یا خط کش رو میذارم اینجا، جوری من این رو بالا و پایین میکنم که اینجا مثلا عدد 22 رو پیدا بکنم.
ببینید اینجا میشه. پس من با متر ایستاده حلقه آستینم رو اندازه زدم، فرضاً شد 24 سانتی متر. سر متر رو میذارم این قسمت دلای بسته و به صورت اوریب، جوری که این خط قد آستین رو قطع بکنه. جوری عدد رو پیدا میکنم که 2 سانت کمتر باشه، مثلا 22 باشه و اینجا رو علامت میزنم. حالا بر اساس این نقطه من میام و آستینم رو طراحی میکنم. الان این خط آبی رنگ دیگه شد خط آستین من. شاید اختلافش با اون 14 1-2 سانتی متر باشه، ولی در نهایت هلال آستینی که طراحی میکنین، تاج آستینی که طراحی میکنین اندازه است با حلقه آستینتون. نهایتا نیم سانت ممکنه که با حلقه آستینتون تفاوت داشته باشه. خب حالا این خطی رو که اینجا دارم، خط آبی رنگ رو اندازه میزنم، به 3 قسمت تقسیمش میکنم. از خط بالایی، از نقطه بالایی به اندازه 1.5 سانت بالا میرم، از نقطه پایینی به اندازه 1 سانت پایین میام. پس من اینجا 1.5 بالا رفتم، اینجا 1 سانت پایین اومدم. حالا شروع میکنم تاج آستینم رو طراحی کردن، یا با دست یا به کمک ابزار. 1-2 سانت اول رو روی خط بالا به صورت صاف و مماس میام و بعد شروع میکنم حلقه آستینم رو طراحی میکنم. میام به این خط، میام اینجا و بعد هم به این صورت. روی قسمت پایین این قسمت مچ میشه. هر مقداری که خواستین پایین آستینتون آزادی داشته باشه، 1/2 رو شما اینجا علامت میزنید و بعد به انتهای حلقه آستینتون وصل میکنید و دور تا دور آستینتون رو قیچی میکنید. به این صورت اگر که خواستیم ساحلی ما آستین داشته باشه، آستینش رو هم آماده میکنیم. دوختش خیلی ساده و راحته. اگر که خواستین آستین داشته باشه، ابتدا سرشانه های پشت و جلو رو به هم دیگه بدوزین، آستین رو وصل بکنین و درز زیر آستین و درز پهلوها رو به صورت یکسره بدوزین. اگر هم که نخواستین آستین داشته باشه، هلال گردن رو و هلال حلقه های آستین رو با نوار اوریب تمیز دوزی بکنین. اگر که میخواین از نوار اوریب استفاده کنین، بهتره که سجاف نزنین چون لباستون رو سنگین میکنه. اگر که میخواین از نوار اوریب استفاده کنین، بهتون توصیه میکنم با روشی که توی ویدیوی بالا بهتون آموزش دادم این کار رو انجام بدین که خروجی کارتون خیلی زیبا و تمیز در بیاد.